سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و ممنون از اینکه تریدیس دیجیتال رو دنبال میکنید. خب مدل سازی این کار رو با هم تموم کرد. حالا باید یووی کنیم و تکچرش بکنیم. خب الان میخوام ساده ترین حالت ممکن رو انجام بدم، یعنی از رو خود همین تصویره این کار رو تکچر کنم. این میشه اون سبک پروژه هایی که یه کار رو بهتون میدن و میگن اینو برای من بساز. خب پس شما از همون تصویر رفرنسی که داری توش استفاده میکنی. البته بهتون بگم اگر اون کارا کپی رایت داشته باشن داستان داره ها. اگه خودتون بازی ساز باشید باید به این موضوع توجه کنید. اگر حالا کسی اینو ازتون میخواد که حالا بهش بگید بگید آقا این کپی رایت هم داشته باشه گردن خودته، به ما مربوطی نمیشه. ولی به هر صورت به فرض اینی که این کار رو میدن و میگن آقا از همین دور استفاده کن و همینو انجام بده، میخوام اونو براتون توضیح بدم. یه وقت هست که اینو بهتون نشون میدن و میگن یه چیزی تو این مایه ها رو خودت درست کن شبیه به این باشه. اونجا یعنی که تو فتوشاپ دیگه باید بشینیم کلی کارهای مختلف بکنیم، نقاشی بکنیم، درو بکنیم، یه عالمه کار. الان اینو میخوام خیلی ساده جمعش بکنیم. همون تصویر رو ازش کمک بگیریم و همون قطعات رو بیایم روی این کار تکچر بکنیم. این دیگه میشه ساده ترین حالت ممکن. خب اگه قرار باشه این کار رو انجام بدیم، من شاید بهترین راه برام این باشه که بیام این قطعات رو برش بدم و عیناً توی کارم ازشون استفاده بکنم. خب فقط یه مشکلی که داریم، خب ببین این تصویر ذاتاً کیفیتش پایینه ها، یا مثلا مشخصه رزولوشنش پایینه، کیفیتش پایینه. به یه جاهایی حالا الان هم که دیگه الهی شد که از هوش مصنوعی و اینجور چیزا هم که میتونید یه عالم استفاده بکنید که کیفیت رو بهتر کنید. حالا من خیلی به اون سمت نمیرم، همین با همین ابزارهای معمولی که هستش سعی میکنم یه کاری بکنم. اولا که یه ذره سایزش رو بزرگ کردم، حالا میام از افکت هایی که هستش و حالا چیزایی که خود فتوشاپ داره استفاده میکنم. یه دونه سرفیس بلور بهش دادم، میشه یه ذره اینم درش کرد، ثرشولدش هم ذره بیارم بالاتر. ببینید تا جایی که میشه ایرادا رو از بین میبره دیگه، یعنی کلیت قضیه رو حفظ میکنه. این کیفیت خیلی بدم از بین میبره. حالا روش یه دونه شارپن هم بدم یه سری جزئیات رو قوی ترش بکنه. این باز به هر حال این از اون قبلی خیلی خیلی بهتره. خب حالا این لیات توسی رنگ رو که اصلا نمیخوایم، میتونید تولرانس ماجیک بندتون رو بیارید پایین که فقط اینو سلکتش بکنید. با کنید دیگه رنگای داخلی رو نگه. دیگه هم اینجا داریم، من بگیرم یه کنترل شیفت جی میزنم، این یه لایه سوایی میشه، دیلیتش میکنم، فقط خود اینو بهم. حالا این لبه ها رو هم که خراب کرده، موقعی که حالا دارید سلکت میکنید میتونید از انتی آلایسینگ استفاده بکنید. میگم الان یه مقداری باید سخت نگیریم چون تصویر با کیفیتی نیستش. با همینایی که هستش سعی بکنیم یه کارایی بکنیم، یه حرکتایی بکنیم اینا جمع جور بشن، ببینیم که به چه صورت. خب موضوع اول میخوام بیام سراغ خود این شمشیره و این شمشیر رو از اینجاها یه برشی میدم. اینم بگیریم با کنترل شیفت جی تیغه رو کلاً چیز کردم، برشش دادم. حالا بیایم از ابزارهایی که داریم مثلا از بلور استفاده بکنیم. حالا لبهایی که پیکسلی شدن رو یه ذره‌ای اوضاعشون رو بهتر کنیم. داریم همه زورمون رو میزنیم تا جایی که بشه یه کارایی بکنیم دیگه، یعنی کیفیت رو بهترش بکنیم. خیلی هم حالا یه سری چیزا رو سخت نگیرید چون بعداً روی بلندر هم یه کارایی خواهیم کرد. اینا رو هم بگیرم. فرض کنید که این
تیغه شمشیره میشه. یه صفحه کم براش بذاریم. خب حالا بیام اینجا این قسمت مرگ وسطی هم همین حالت استخونی که اینجا جمجمه که گذاشته این هم بگیریم. یه قسمت زیادی رو از این پایین این برداشته از گرفته که حالا مشکلی نداره، خودمون درستش میتونیم بکنیم. کنترل شیفت جی بزنم اینم باز بگیرم. ببینید با ابزارهایی که داریم اول بیام سراغ دستور بلارمون، اینا تا جایی که میشه از بلارمینیست استفاده بکنیم، رو درست بکنیم. اینم از اینم صفر و اینم خاموش کنم. بیام اینجا یه کنترل شیفت جی میزنم. اینو یه دونش کافیه، یعنی یه دونش رو بسازیم. دیدید که مدلش هم قرینه کردم، پس همین یه دونه جواب کارمو میده. اینم باز دوباره میگم از همون دستور بلارمون استفاده میکنم. این دبه ها رو بین ببریم. بازم میگم کلی تکنیک هایی هستش که اینا رو بشه کیفیتشو بهتر کرد. الان هوش مصنوعی هم کمک میکنه، میتونید استفاده کنید. من حالا خیلی الان بحث فتوشاپمون مهم نیستش، روش وقت نمیذارم. بیام اینجا این یکی رو بگیرم، خود این کار رو اینم باز کنترل شیفت جی بگیریم. اینم از این. بعد اینم لایش رو خاموش کنم. این دیگه کیفیتشو خیلی خراب کرده ولی ایرادی نداره. اینم باز بگیریم با کنترل شیفت جی. این قسمت هایی که خراب شده رو اول درست کنیم. خب و بیام از اسماج استفاده کنم. براشمونم بذاریم روی حالت نورمال. هاردنسش هم بردارم. جایی که خراب شده رو از اسماج استفاده میکنم. خودم درستش میکنم دیگه. اینم فرض بگیرید اینجوریه. بعد این یکی که دیگه خیلی اینم خراب شده، بیام سراغ اسماج. این تا جایی که راه داره این لبه ها رو دوری کاورشون بکنیم. اینم پس تونستم بگیرم. یکی هم بهش فعلا نیازی نداریم. اوکیه، همین 6 تا خوبه. حالا میتونید همه رو توی یک کادری بچینید. 1000 تا کار میشه کردین، به خودتون بستگی داره که از چه روشی برید جلو. حالا من میگم بیایم یه کار دیگه انجام بدیم. من فعلا علل حساب خود این تیغه شمشیر رو
یه خروجی میگیرم. خب میام اینجا اسم صرف یک با فرمت PNG یه خروجی بگیریم. بیایم بلندر. خب توی بلندر این امتیمون هم فعلا خاموش کنم. بیایم تو بلندر انرژیمون رو این تیغه بذاریم. سریع صفحه رو تقسیم بندی کنیم. پایین که میشه قسمت شیدرامون. حالا فعلا با این شیدر کاری نداریم، بیشتر برنامه روی یووی ادیتورمه، ولی به هر حال باید بهش یه دونه چیز بدم، متریال بدم. حالا بیایم اینجا اینو بگیریم، یه نیو متریال براش بزنم. حالا رزولوشنش هم خوبه دیگه، چون بزرگتر بکنم تکچرم کلا کوچیکه براش. میتونید این کارو بکنید، میتونید روی یووی معمولی برید، فرق نمیکنه. ببینید کاری که من میکنم، میام این فیس ها رو سلکت میکنم. خب و ای رو بزنیم، ببخشید یو رو بزنیم، میام سراغ پراجکت فرام ویو. دقیقاً شکل تصویرمه. اینو خیلی در واقع حواستون بهش باشه، این برامون مهمه ها. حالا ببینید چی کار میکنم. میام به این یه دونه ایمیج تکچر نسبت میدم و همون تکچری که خروجی گرفته بودیم با فرمت PNG اون آوردم اینجا. حالا از این لیسته تکچره رو میارم که 01 باشه. حالا اینو نگاه بکنید، تبو که میزنم، حالا یو رو هم بزنیم، پراجکت رو بزنیم. کاری که میتونم بکنم اینه که این تیغه رو با اون تصویرم هماهنگ کنم. حالا کنترل اسپیس هم میزنم یه ذره بزرگتر بشه، بتونم اینا رو کنترل کنم. چیزی که مهمه اینه که این ورتکس ها باید حتما تو محدوده تصویر باشن، یعنی هیچی از این اج بیرون نیفته و لبه ها برامون بیشتر مهمه. خب اینو میتونیم بیاریم عقب‌تر عقب‌تر. این باید لبه باشه. ببین پس اینجاها مهمه دیگه برامون دیگه. حالا اینو فعلا بیاد خیلی سخت نگیریم. اینا رو هم بیارم پایین‌تر. اینا اون تریک هاییه که تو کاراتون میتونید ازشون کمک بگیرید و خیلی به دردتون میخورن. دوباره بیام این برتر. حتما تو محدوده تصویر باشن، تو قسمت شطرنجی نره کار. حواسم هم هست که توی محل شکست های تصویر باشه دیگه. اینجا الان خراب شده، اشکالی نداره، بعدن میریم تو فتوشاپ تکچرمون رو رفرش میکنیم. ببینید اینجا خراب شده، الان با اسماج دیدید دیگه، با دستور اسماج اینو درستش کردم. پس نگران لبه ها نباشید، فعلا انرژیمون رو بذاریم اینا رو درست بکنیم. اینم بذارم اینجا. خب به نظر که اوضاع اوکیه. حالا اگه بیام برم تو قسمت متریال، همین راحتی به همین شیکی به همین قشنگی شما میتونید کارتون رو یووی کنید. حالا این همون جاهایی بود که گفتم ایراد هست، اینا رو باید درست کنید. اینجا ایراده، اینجاها ایراده، اینجاها ایراده. خب این یعنی این که تو فتوشاپ آقا ما میتونیم این یووی ها رو بچینیم ببریم اونجا بزنیم. ببین این کارم میتونی بکنی، فقط اینجا هی باید
بشینی مثلا از ترانسفورم رپ و اینا استفاده کنی تکسچر رو تنظیم کنی. ولی اینجا که راحت تر بودش که یو وی رو جابجا می‌کردیم. شاید این نتیجه بهتری رو بهمون بده. پس با این فرمون بریم خیلی بهتره دیگه. حالا پس برمیگردم اینجا، میدونیم که ضعف کجاست، بیایم ضعف رو درست کنیم. تکسچرمون اگر به سمت بیرون بیاد هیچ مشکلی نداره، یعنی اضافه رنگ به بیرون داشته باشید هیچ اتفاقی نمیفته برای کارتون. این کار انجام بدید فقط تو زاویه تصویر دیگه، نه اینکه تو هر سمتی که میخواید ببرید کارو. ببینید پس اضافه گرفتن رنگ توی زاویهش با اسماج مشکلی نداره. این کاری که دارم بهتون میگم بارهای بار ماها توی کارامون انجام دادیم و جوابم میده. میگم فقط مسئله کپی رایتش رو حواستون باشه. یه سری کارها رو اگر کپی رایت داره مواظب باشید که براتون مشکل پیش نیاد. حالا اگه خود کارفرما کارو میکنه که اون دیگه خودش میدونه، شما مجری هست. ولی مسئله مهمیه. خب من اینا رو به بیرون میارم. اینم از این طرف. خب خودتون حساب بکنید اگر این کار رو نمی‌کردید و می‌خواستید بشینید همه اینا رو خودتون نقاشی بکنید چقدر زمان ازتون می‌برد. هر جوری بخوایم اینا رو محاسبه بکنیم خودتون متوجه میشید که مدت زمانی که ازتون میگیره طبیعتا خیلی خیلی کمتره. خب بیرون رو درست کردم. حالا میام سراغ در واقع دستور بلارم. اینا رو هم یه مقدار بلار میکنم اونجایی که ذره ریخته بود به هم برای اجرای داخلی. اینا رو هم یه جایی که راه میده نتونه مشکل بندازه، چون تنظیم کردن اینا دیگه یه ذره سخته، باید با ورتکس ها کار بکنیم. خب به نظرم اوکیه. بعد بیام رو همون نسخه قبلیمون PNG رو سیو کنم، خود فایل فتوشاپیمونم سیو بکنیم. خب برگردم بلندر انتخابش کنم، تصویر رو یه بار رفرش کنم. الان نگاه کنید دیگه لبه ها همه اوکی و هیچ نیازی هم به اون اسموت کردن و نمیدونم فلان هیچ کدوم اینا ندارید. تموم شد. خب آقا پشتشو چه بلایی به سرش بیاریم؟ یه کاری که میتونید بکنید اینه که عیناً همینو بیاید روی اون کار قرار بدید. این یه کاره. یه کار دیگه هم میشه کرد. یعنی منظورم چیه؟ دوباره همین فیس ها رو میگیرید، بیام اینجا روی همینا رو میگیرم، بعد ویو رو میزنم، پروژکت فرام ویو رو هم میزنم. حالا دوباره باید اینا رو با هم تنظیم کنم. خب این یه کاره. یه کار دیگه هم که میشه کرد با پی اینا رو سپریت کنم، بعد اینو انتخاب کنم، اینم انتخاب کنم، کنترل ال رو بزنم، کپی یو وی رو بزنم. خب یه اروری داره توی تعداد فیس ها بهمون میده که یه ذره کارمون رو سخت میکنه. خب یه کار دیگه میشه کرد، اونو دیلیتش میکنم، یه دونه شیفت و دی. ببینید دارم همه کار میکنم تا جایی که میشه سرعتم رو بیارم بالا. پس دیدم جواب نمیده، گفتم آقا اشکال نداره، کپی یو وی نمیکنی ایرادی نداره، منم که حوصله ندارم دوباره از اول اینو پروژکت کنم وقتمو بگیره. پس پاکت میکنم از نسخه که کار کردم، یه داپلیکیت میگیرم میندازم اونور و دقیقاً هم ریورسش کرد. نگاه کنید. حالا شما دوتا رو به هم وصل میکنم. چجوری؟ اسنپ بیس جی و بی، این دوتا با هم دیگه تمام. حالا کنترل جی تب یکو میزنم از مرکز
تمام ورتکس تا سلکت دی بای دیستنس و شد یه آبجکت یه تیکه‌ای که نیاز نیست دو طرفش رو بشینم و یووی کنم. به همین راحتی یک کار لو پولی رو دارید درست میکنید با حداقل سگمنت، بهترین کیفیت خروجی و این سبکه. لحاظ کیفیت هم قابل قبوله ها، حواستون باشه. خب حالا که کلیت داستان رو متوجه شدید و فهمیدیم که بازی چیه و به چه سمتی باید بریم، همین کار رو بعد رو باقی قطعاتش هم انجام بدیم. امیدوارم که خسته نشده باشید، براتون مطالب مفید بوده باشه. لطفا لایک و سابسکرایب یادتون نره، به دوستانتون هم معرفی بکنید. ممنونم و خدا نگهدار.